سلام رفقا، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امروز قصد دارم بهتون آموزش بدم که چطوری رنگ کلاویه ها رو عوض کنید و چند تا آموزش و نکته های کوچولو موچولو هم در ادامه ویدیو بهتون میگم که مطمئنم به درد شما میخوره. بریم برای ادامه ویدیو. خب دوستان، قبل از اینکه برم آموزش این چیزایی که بهتون گفتم رو بهتون یاد بدم، ممنون میشم لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو هم حتما فعال کنید. دوستان، برای تغییر رنگ کلاویه ها یا عموما اولا که شما وقتی که بذارید از اول آموزش بگم بیام جلو، ما وقتی که برنامه رو نصب میکنید، اولین چیزی که با اون مواجه میشید این حالتی نیست، یعنی محیط برنامه اینطور نیست. یعنی محیط برنامه اینطوریه که کلاویه ها اینطوری هستن. یعنی شما وقتی برمیگردید با این صحنه مواجه میشید، یعنی نه به اصطلاح دو می فا صل لا سی روی این کلاویه ها قرار داره، نه رنگشون عوض شده و نه به اصطلاح فاصله بین کلاویه ها کمه. برای اینکه حالا وارد برنامه میشید، اولین کاری که شما میکنید میاد قسمت مای ستینگ رو میزنید که وقتی که مثلا روی کیبورد ست سوم باشید مای ستینگ رو بزنید میاد روی صفحه اولش. بعد این قسمت رو که زدید منو رو میزنید و از قسمت ستینگ میاید روی کیبورد و تعداد کلاویه رو میکنید 7 تا و همین راحتی تعداد کلاویه شد 7 تا. حالا شاید حال نکنید با رنگش. اینجا چی کار میکنید؟ اینجا میاد از قسمت منو اسکین یا اسکاین رو میزنید و اینجا با این صحنه شما مواجه میشید که نوشته 2022 و پایین کیبورد و پایینم که دیفالت اسکین که حالت پیشفرضش هستش. ما روی کیبورد میزنیم و اینجا انواع مختلف ترکیب رنگ ها رو به ما نشون میده. اینجا میگه که کیبورد بلک سکاین، یعنی که هم کلاویه ها مشکی باشه و هم به اصطلاح اون دیز هایی که بالای کلاویه هست اونها هم مشکی باشه. وقتی که اینو بزنید روش خودکار مثلا به این حالت قرار میگیره که شاید بعضیا این حالت رو دوست داشته باشن و بهش علاقه داشته باشن. حالا ما روی قسمت منو میزنیم، دوباره همون میگیم روی اسکاین و میزنیم حالا پایینیش رو بزنیم که میاد دوباره برمیگرده به حالت خودش. حالا اینجا نوشته کیبورد بلو سکین که میزنیم و میبینید که اینجا آبی میشه و همین راحتی و شما هر گونه آهنگی رو هم میتونید بزنید رو همین رنگ. حالا بسته به سلیقه شما، بسته به سلیقه شما میتونه رنگ ها عوض بشه، میتونه سبز باشه، میتونه قرمز باشه، میتونه طلایی باشه و میتونه صورتی باشه به همین راحتی و این هم رنگ قرمز. پس این از تغییر رنگ کلاویه. حالا ما روی قرمز مثلا قرار میدیم، بعدش میریم روی منو. حالا این آموزش بعدیه. میایم دوباره روی قسمت منو رو که زدیم میایم قسمت ستینگ رو میزنیم و از اینجا کیبورد رو میزنیم و عنوان کلاویه رو ما روی دو می قرار میدیم. چرا؟ چون من آموزش هایی که میذارم از روی این نوت ها هستش و اونجوری شما خیلی راحت‌تر میتونید آهنگ مورد نظرتون رو بزنید. و این هم از اعداد موسیقی که میبینید دو می فا صل لا سی قشنگ پشت سر هم قرار گرفتن و میتونید خیلی راحت بزنید. خب دوستان، بود از این آموزش کوتاه، نسبتا کوتاه، یعنی حجم ویدیو کم بود و مدت زمان ویدیو هم پایین بود. امیدوارم خوشتون اومده باشه. باز اگر در جایی از این برنامه گیر کردید و به سوال برخوردید میتونید در قسمت کامنت ها واسم بنویسید. من به تک تک کامنت ها جواب میدم و قول میدم که راهنماییتون کنم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.